امروز یک شنبه و در خدمت جناب آقای زار عزیز و بزرگوار هستیم با یک گونه خیلی خاص و جذابی که امروز آوردن توی برنامه زندگی سلام که فکر نمی‌کنم تا الان دیده باشید. خیلی جذابه. آقای زار سلام، صبح شما بخیر. آقای زار سلام، مجری محترم و سلام عرض می‌کنم مجددا خدمت تمام بینندگان گرامی. در خدمتتون هستم. قربون شما. گونه آقا این گونه خیلی خوشگله، توضیح بدید راجبش. این گونه اسمش هست کاراکال. کاراکال یک گربه‌ای که یک گربه تقریبا وحشی که ارزم به حضورتون اندازه متوسطی داره، یکم از یوز کوچیک‌تره ولی از سایر گربه‌های وحشی مثل گربه پالاس، گربه وحشی و گربه شنی بزرگتره. خیلی خیلی خاص هست و زیستگاهش بیابان‌های مرکزی ایران هست، در آسیا و آفریقا زندگی میکنه. گونه خیلی خاصی هست و اینم باید خدمت عرض بکنم از اینکه این حیوان الان اینجا در این شرایط هست من خوشحال نیستم. یک داستانی داره این حیوان که خدمتتون عرض میکنم، ولی ما داریم تمام تلاشمون رو میکنیم که حیوان تیمارش کنیم، درمانش کنیم و انشالله برگردونیم به طبیعت. ولی از این فرصت ما استفاده کردیم برای معرفی گونه، برای آموزش و اطلاع رسانی. گونه خیلی خیلی خاصی است و خیلی ارزشمنده. بعد کاراکال توی یزد هست آقای زاره؟ توی بیابان ها و تپه ماهوری های یزد وجود داره، قسمت دشتی و جمعیت خوبی هم از این گونه داریم. در منطقه ولایت کارمن بهادران زیستگاه اصلش هست، منطقه ولایت کوه باف، جنگل باغ شادی، شهرستان خاتم. بله. و خب منطقه شکارممنون مرور و سایر مناطق استان. در کشور هم در منطقه بیابانی حضور داره. گونه خیلی جالبی هست، معروف هست اون پرش های عمودیش تا 4 متر میتونه در جا بپره و پرندگان رو شکار بکنه، از پرندگان و جوندگان تغذیه میکنه. خب بدونید رنگش کاملا زرد یا نخودی رنگ هست. بین 8 تا 18 کیلوگرم وزن داره، تقریبا 15 تا 20 سال عمر میکنه و یک دست زرد، یعنی مثلا یوز یا پلن یا ببر هیچ نقش و نگار، خط و خال یا به هر حال چیزی نداره که کاملا یک دست و زرد رنگ هست و گوش های بزرگ مثلثی که روی اون گوش ها یه دست مو هست. تقریبا بزرگترین گوش رو بین گربه‌سانان وحشی داره و خب این رنگ بدن و این ساختار گوش و ساختار بدنش کاملا با شرایط بیابانی سازش پیدا کرده. من تاکید میکنم و تکرار میکنم که یک گونه بسیار ارزشمند و خاص هست و حالا خوشبختانه شرایطی برای ما ایجاد شده که در موردش اطلاع رسانی بکنیم. و اینم خدمتتون عرض بکنم که خوشحالیم که در یزد این حیوان رو داریم و خوشحال خیلی از استان‌های به خصوص غربی و شمالی کشور ما این حیوان رو ندارن، ولی تهدیدات زیادی داره این حیوان، از جمله سگ‌های گله و تخریب زیستگاه. یعنی هر جای این خونه حیوان، زیستگاه حیوان، معادن و جاده ایجاد شده، تلفات جادی باعث کشتار شده و یا سگ‌های گله. ما تقریبا 15% از مساحت استانمون رو داریم حفاظت می‌کنیم و اون 85% رو خب نه. متاسفانه توسعه دست بر نمی‌داره از این 15%. اگر واقعا باید ما تلاش بکنیم این 15% رو فریز کنیم برای آیندگان و فریز کنیم برای حیات وحش و کمتر به هر حال چشم داشته باشیم و حیث طمع انسان از اونها دور باشه تا بتونیم حیوان رو ان شاءالله حفاظت بکنیم. آقای زاره این کاراکال کجا بوده و چه اتفاقی براش افتاده که الان اینجا؟ بله منم می‌خواستم بگم که داستانش که الان اینجا هست رو برام بگه. داستان این حیوان ارزشمند که من خودم خیلی دوستش دارم، حیوان خیلی خیلی خاصی هست و حالا کمتر پیش میاد که حالا من تو این 10 سال شاید هر سال نزدیک به 100 تا 200 گونه تحویل گرفتم، درمان کردم و رها کردم. اولین باره که من کاراکال رو اینجوری به نزدیک میبینم. این چند روز پیش توی منطقه ولایت کارمن بهادران در روستای حالا تقریبا نزدیک گردکو و مهدی آباد بهادران در یکی از مزار کشاورزی به صورت بی حال دیده میشه و به محیط‌بانان اونجا محیط‌بانان پاسگاه مهدی آباد اطلاع داده میشه. سری میرن حیوانو میارن داخل پاسگاه به ما اطلاع میدن. حیوان کاملا بی حال بوده، یعنی ضربه سختی به سرش خورده بوده. متاسفانه تعارض وجود داره، ناآگاهی وجود داره. برخی از شاید مزرعه‌داران، کشاورزان یا دامداران احساس کنن که حیوان میتونه بهشون آسیب بزنه. البته این یک طول است، طول 6-7 ماه است. میتونه تا گفتم خدمت تا 18 کیلو 20 کیلو وزن بگیره و خب تقریبا الان چند کیلوه؟ الان 4-5 کیلو بیشتر نیست. تا 20 سالم گفتید عمر تا 20 سالم میتونه عمر بکنه و به هر حال نقش خیلی مهمی هم داره توی طبیعت، باید توی طبیعت باشه و خیلی جالب هست. یکی از دوستان ما آقای دکتر ادیبی در سمنان
یکی از این گربه های کاراکالی که به هر حال ماشین بهش خورده بوده و مرده بوده رو کالبدچه کافی میکنه و داخل شکمش نشون میده که قبل از مرگش داخل شکمش 16 تا جوند رو شکار کرده بوده. به این شدت در طبیعت نقش خودش را ایفا میکنه و در کنترل جمعیت جوندگان به ما، به کشاورزا، به طبیعت کمک میکنه. خیلی خیلی مهمه که ما کمک کنیم که این گناه بمونه، ولی میتونیم من کمک نکنیم و در 20 سال آینده، 40 سال آینده در به هر حال چنده آینده حیوانات رو نداشته باشیم. خیلی مهم هست که این گنجینه‌های ژنتیکی رو برای آیندگان ان شاءالله داشته باشیم. آقا زاره یه سوال ببخشید آقا جوان، برام پیش اومد گفتید که ضربه سختی به سرش خورده بوده، بی حال افتاده بوده. خب به هر حال من فردی که حالا به طور طبیعی اطلاع ندارم، ببینم که حیوانی هست شاید خواسته باشه حمله کنه، از خودم دفاع کنم. اگه احیانا توی طبیعت دیدم چطور باید مقابله کنم و دفاع کنم که هم حیوان آسیب نبینه هم خودمون آسیب نبینه؟ ببینید در مورد کاراکالی، در مورد سایر گربه‌های وحشی هیچ خطری ما رو تهدید نمیکنه و اونا این آرزوی طبیعتگردا و عکاسان طبیعت و حتی خود ما هست که وقت داخل طبیعت میره و داخل زیستگاهشون میره اینا رو ببینه، بتونه در طبیعت ببینه و لذت دیدن در طبیعت رو تجربه کنه. اینا اکثرا خجالتی هستن و به شدت انسان گریزن. همین کار به شدت انسان گریزه و خب حس بویایشون، حس شنوایشون، حس بینایشون به شدت قوی تر ماست. از فاصله بسیار دور ما را میبینن و یعنی واقعا ترجیح میدن فرار کنن از انسان. ولی در مواردی هم هست که حیوان وقتی بهش نزدیک میشیم، حیوان طوله داشته باشه یا در موقعیت شکار قرار گرفته باشه، مثلا گونه‌ای مثل قرص قوه یا پلنگ، باید کم احتیاط کنیم و خود حتی مار در چند قدمش اگر احساس هشدار داد باید ازش فاصله بگیریم. ولی در کل حیات وحش جای ترس و نگرانی نداره. ما بیشتر باید از گونه‌هایی بترسیم که مهاجم هستن و هم داخل شهر یزد هستن و میتونن به ما آسیب بزنن. و چقدر کار اون فرد قشنگ بوده که این رو تحویل داده به محیط با آن قبل از اینکه تلف بشه و امیدوارم که همه ما هر کجا که حالا یه گونه یه حیوان آسیب دیده میبینیم حتما اون را به اولین محیط بان برسونیم که بتونن بهش رسیدگی بکنن. توی تصاویر من دیدم که این گوش و گاش خیلی ملرزه، این مدلشه یا نه به خاطر اون بحث آسیب دیدگیش و این حرفا؟ ببینید این بر اساس ضربه‌ای که خورده یکم بینایش کم شده و یکم نیاز داره که بیش از این ما درمان و تیمارش کنیم، ولی تمام تلاشونو میکنیم. ولی به هر حال همین الان هم حس شنواییش فوق العاده قوی هست، سعی میکنه حالا به هر حال صدا رو بشنوه و حالا ما به سرعت بعد از این برنامه از استرس و صدا دورش میکنیم. بعد سیاه گوش با این فرق میکنه؟ ببینید بعضیا به اشتباه به این کاراکال سیاه گوش هم میگن، ولی سیاه گوش یکی از اعضای همین اقوام همین کاراکال هست که قیش قمان. بله کاراکال توی مناطق بیابانی، کویری و دشتی زندگی میکنه، ولی سیاه گوش یا لینکس یا وشق توی مناطق کوهستانی و سرد، مثلا توی غرب کشور، توی زیستگاه زاگرس، زیستگاه البرزی، هیرکانی، قسمت شمال کشور و توی قفقاز و اروپا زندگی میکنه. یعنی توی یزد نیست؟ توی یزد نیست، نه. یعنی تا کنون ما توی یزد گزارش نکردیم. البته توی منطقه در جنوب زاگرس، حالا شهرستان خاتم، یک گزارشاتی غیر مستند داریم ولی داریم روش کار میکنیم و ببینیم آیا میتونیم ثبت کنیم حضورش یا نه. بسیار هم عالی. اگر که توضیح پایانی داره جناب آقای زاره بزرگوار ما در خدمتتون هست. اگر گونه جانوری وحشی رو دیدید حتما به ما اطلاع بدید، بهش دست نزنید، امکان داره بیماری داشته به شما انتقال بده یا شما از رفتارش اطلاع ندارید امکان داره به شما آسیب بزنه، ولی به سرعت به ما اطلاع بدید. نترسید اگر گونه ماشین بهش زده، حالا در کنار جاده افتاده یا حالا به نحوی دچار حادثه شده، حتما به ما اطلاع بدید تا ما سریعتر بتونیم اقدامات درمانی رو انجام بدیم و کمک کنید که زیستگاه یا خونه حیوان و سایر گونه‌های جانوری ما تخریب نشه. اگر خونه تخریب شه، بیان توش معدن بزنن، بیان توش جاده بزنن یا توسعه انسانی به اون سمت بره، ما دیگه این گونه‌های جانوری رو در چند دهه آینده نخواهیم داشت. طول درمانش مشخصه چقدر میشه؟ من فکر می‌کنم حداقل 2 ماه طول می‌کشه. 2 ماه طول می‌کشه. واقعا ضربه جدی به سرش خورده، هنوز نیاز داره که به هر حال ما روش کار بکنیم. چی آباد بخوره تو این مدت؟ حیوان زنده، پرنده مثلا بهتر، مثلا بلدرچین، کبوتر، چیزایی که بیشتر توی زیستگاهش میتونه شکار کنه، ما همون رو سعی میکنیم بهش بگیم. خیلی هم عالی. خیلی متشکرم جناب آقای زاره بزرگوار که با یک گونه خاص و جذاب امروز اومده توی برنامه زندگی سلام که من به شخص تا الان ندیده بودم. کاراکال رو از نزدیک
و چقدر زیباه این گونه. امیدوارم که مراقبش باشیم و اگر یه جایی دیدیم که نه فقط این گونه، هر گونه آسیب دیده، سری به محیطبان ها اطلاع بدیم که انشاءالله خیلی زود میتونن رسیدگی بکنن. انشاءالله. خیلی ممنون آقای زاده، متشکرم. سپاس از شما. بریم یه فاصله کوتاه بگیریم، برگردیم در خدمت شما باشیم اینجا زندگی سلامت. بفرمایید. نمای بارونا رو توی خیابون اومد، شاخ گل من نیومد، سایبونم آسمون شد، ماه آسمون در اومد، شاخ گل من نیومد. وای همه گلا میدونم تو نیای بهار نمیشه، بار آرزوی قلبم بی تو لاله‌زار نمیشه. وای همه گلا میدونم تو نیای بهار نمیشه، نمای